سلام دوستای خوبم. بدون معطلی میریم برای آموزشی که بچه‌ها درخواستش رو داده بودن، اونم نحوه خرید از سایت پلاتی و همینطور خرید ویزا کارت ترکیه جهت تغییر ریژن استیم به ترکیه که آموزش این تغییر رو تو لینک بالا گذاشتم. حتما قبلش برون رو ببینید. قراره به شما نشون بدم که چطور بتونید خریدتون رو از سایت پلاتی انجام بدید. خب با من همراه باشید تو این آموزش. بریم برگردیم. خب دوستان، همینطوری که می‌بینید من وارد این لینک شدم که لینکش هم تو آموزش قبلی و هم تو این آموزش براتون قرار میدم. الان قراره به شما بگم که به کمک ارز دیجیتال، چون وب مانی ساختش دردسر داره و خیلی از دوستان شاید نتونن وب مانی رو بسازن با توجه به سیاست‌های جدیدش، با ارز دیجیتال خیلی راحت ارز رو تهیه می‌کنیم و میریم خریدمون رو انجام میدیم. اولین کاری که باید بکنین که محصول رو از تو چارتتون بزنید. بعدی که پروسس چک اوت رو زدین، از طریق وی تو پی روش پرداختتون رو تغییر میدین. همونطور که می‌بینید این روش‌های مختلفی داره. ما دنبال تتر یا همون ارز دیجیتال هستیم. ارز دیجیتال لیت کوین هم هست، میتونید از طریق اون همین کار رو انجام بدین. همینطور اتریوم و بیت کوین، هر کدوم براتون راحت تر. حالا من اینجا تتر رو میزنم بر مبنای TRC20. TRC20 با ERC20 فرقش اینه که TRC20 کارمزدش خیلی کمتره. میریم مرحله بعدی. خیلی راحت داره به ما میگه که 3.59 تتر رو باید شما به این کیف پولی که اینجا هست ارسال کنید. حالا چطوری؟ شما کافیه که این کیف پول رو کپی کنید، برین داخل صرافی. من قبلا این حساب کاربری اینجا ساختم که سریع واردش میشه. بعد که وارد صرافی شدین، قسمت خرید و تتر بر مبنای TRC20 همونجوری که گفتم رو انتخاب میکنید. اینجا مبلغی که از ما خواسته 3.59، نه کم نه زیاد. آدرس تترش آخرش یووا. چک کنین که آدرس کیف پول تغییر نکرده باشه موقع کپی کردن. اول TW، اولش TW و آخرش یووا. پس این درست کپی شد. همونجوری که ببینید 15000 تومان کارمزدش داره. 132500 تومان شما پرداخت رو که بزنید، این مقدار میاد داخل این کیف پول قرار میگیره و خرید شما انجام میشه. و مابقی آموزش دقیقاً مثل آموزشی هست که توی آموزش تغییر ریژن گذاشتم و به شما یه کارت میده که از طریق اون کارت ویزا میتونید استیمتون رو به کمک IP روسیه، تاکید میکنم IP روسیه رو حتما زده باشید. خب امیدوارم که این آموزش سریع و خیلی بی دردسر و راحت رو یاد گرفته باشین و خودتون بتونین از این به بعد تغییر ریژن رو انجام بدید. تا آموزش بعدی و ترفند دیگه، خدا نگهدار.